اختلال نعوذ از مواردی است که بسیار علل خصوص در جوامع امروزی به دلیل سبک زندگی موضوع مطرحی است و بعد از زود انزالی رتبه دوم رو به خودش اختصاص داده در مورد مشکلات رایج آقایان. قبلا هم ویدیوهای زیادی در رابطه با زود انزالی و همچنین اختلال نعوذ ساختم که در قسمت کارتا قرار میدم، حتما اونها رو مشاهده بکنید. اما ویدیوی امروز اختصاص داره به معرفی دارویی که در بین آقایان خیلی محبوب هستش به نام ویاگرا. در رابطه با جایگزین‌های طبیعی ویاگرا هم ویدیویی ساختم که در قسمت کارتا قرار میدم، اون رو حتما مشاهده بکنید. اما در این ویدیو میخوام معرفی بکنم ویاگرا رو، چون خیلی ممکنه فقط به اسم بشناسن و یا یک اطلاعات کمی در رابطه با کاربرد مصرف ویاگرا داشته باشن. اما ویاگرا قرصی نیست که همینقدر ساده باشه و فقط برای اختلال نعوذ مصرف بشه. من هم پوریا هستم و خیلی خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما قرار دارم. اگر به موضوعاتی از این دسته، یعنی دسته پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها علاقه دارید یا میتونه بهتون کمک کننده باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید. همچنین اگر ویدیو و یا چنل رو پسندیدید، اون رو به دوستان و آشنایان خودتون هم معرفی بکنید تا به خانواده ما بپیوندن. میپردازیم به مبحث معرفی قرص ویاگرا. ببینید، آمارها نشون میده که 20 تا 30% از مردان در طول زندگی خودشون با اختلال نعوذ روبرو میشن. عدم توانایی برای حفظ نعوذ برقراری رابطه جنسی رو به طور کلی غیر ممکن میکنه. ویاگرا نام تجاری ماده‌ای به نام سیلدنافیل سیتراته که با افزایش فشار خون شریانی ریوی به درمان اختلال نعوذ کمک میکنه. بیش از 20 ساله که این دارو یکی از پرفروشترین داروهای جنسی در داروخانه ها به شمار میاد. برای اینکه بیشتر بدونید ویاگرا چیه، تا انتهای ویدیو همراه ما بمونید. ویاگرا داروییه که تاثیرگذاری اون برای رفع اختلال نعوذ به تایید رسیده و مردان بالای 18 سال میتونند از اون استفاده کنن. ویاگرا در واقع همون ماده سیلدنافیله. این دارو به دسته ای از داروها به نام مهار کننده های فسفودیستراز تعلق دارند. در واقع مهار کننده های فسفودیستراز نوع 5. ویاگرا با افزایش جریان خون در حالت تناسلی در حفظ نعوذ مؤثر عمل میکنه. اما دقت داشته باشید که این دارو تنها زمانی مؤثره که فرد همزمان از لحاظ جنسی هم تحریک شده باشه. حدود 20 تا 30 دقیقه پس از مصرف ویاگرا به وضوح اثرات مثبت اون رو میتونید ببینید. به طور کلی در مواردی که عرض میکنم خدمتتون از ویاگرا استفاده میشه: درمان اختلال نعوذ، بهبود فشار خون بالای شریانی ریوی، کاهش وازواسپاسم، درمان ایسکمی و زخم شدن انگشتان دست و پا. پس در واقع تنها مورد مصرفش مورد جنسی نیست. در چه دوزهایی وجود داره؟ در دوزهای 25، 50 و 100 میلی گرم. که چه دوزی باید شما مصرف کنید به این موارد بستگی داره: سن، داروهایی که مصرف میکنید، مشکلات کبد و کلیه و سایر شرایط سلامتی. سوال بعدی که مطرحه اینه که آیا ویاگرا برای اختلال نعوذ خوبه؟ که خب در واقع اصلی ترین مورد مصرف ویاگرا در واقع اختلال نعوذ. پس جواب این سوال قطعاً بله است. اما توانایی که داره این قرص تا چه حدیه؟ ببینید، رابطه جنسی که شما برقرار میکنید باید از 1 ساعت قبلش ویاگرا رو مصرف بکنید تا نعوذ بهتری داشته باشید. در واقع بهترین زمان مصرف 1 ساعت قبل از رابطه جنسی هستش. البته این زمان میتونه بین 30 دقیقه تا حتی 4 ساعت قبل از رابطه جنسی هم برقرار باشه، چون ویاگرا اثراتش رو تا بیش از 4 ساعت در بدن ثابت نگه میداره. حتی در بعضی از منابع عنوان شده که این قرص میتونه 20 دقیقه قبل از شروع رابطه جنسی مصرف بشه. اما زیر 20 دقیقه در واقع شما نمیتونید ببینید اثراتش رو. اینکه چقدر طول میکشه تا ویاگرا اثر بکنه رو که خدمتتون گفتم. اما خود ویاگرا
عامل نعوز نیست، شما باید از لحاظ جنسی هم تحریک شده باشید. قرص ویاگرا تا 5 ساعت در بدن مؤثره و این سخن به این معناست که اگر شما از لحاظ جنسی برانگیخته بشید میتونید تا 4 ساعت با ویاگرا نعوز خودتون رو حفظ بکنید. در واقع برخی فکر میکنند که بدون تحریک جنسی هم ویاگرا باعث نعوز میشه، اما این کاملا اشتباه هستش. حتی اگر ویاگرا رو برای چندین ساعت در بدن خودتون مؤثر بدونید، نباید در تمام طول این مدت نعوز داشته باشید. در واقع به ندرت ویاگرا میتونه باعث پریاپیسم یا نعوز طولانی مدت و دردناک بشه. پریاپیسم یک مورد اورژانسی و نیاز به درمان فوری داره. اگر درمان صورت نگیره این وضعیت میتونه به بافت‌های آلت تناسلی آسیب برسونه و باعث اختلال نعوز غیر قابل برگشت بشه. بعیده که چنین اتفاقی بیفته، اما اگر پس از خوردن ویاگرا نعوز شما بیشتر از 4 ساعت طول کشید، حتما به پزشک و یا اورژانس مراجعه بکنید. اما اینکه چه کنیم که ویاگرا سریعتر عمل بکنه؟ ببینید، نکته اینجاست که اگر قرص ویاگرا رو با معده خالی مصرف بکنید ممکنه که اثرگذاری سریعتری داشته باشه. اما اگر ویاگرا همراه با غذا و اون هم یک وعده غذایی پرچرب مورد استفاده قرار بگیره، قطعاً دیرتر اثر خواهد کرد. بهترین زمان مصرف هم که گفتیم 1 ساعت قبل از رابطه جنسیه و در حدود 24 ساعت طول میکشه تا ویاگرا به طور کامل از بدن شما خارج بشه. در مورد عوارض ویاگرا اگه بخوام خدمتتون عرض بکنم، سردرد، گرگرفتگی، سوء هاضمه، تغییر در بینایی که میتونه شامل تاری دید و حساسیت به نور باشه، گرفتگی بینی، کمردرد، درد عضلانی، حالت تهوع، سرگیجه و کهیر باشه. بیشتر این عوارض در عرض چند روز از بین میرن اگر بروز پیدا بکنن، اما اگر موندگار شدند حتما باید به پزشک مراجعه بکنید. یک سری واکنش آلرژیک هم داریم نسبت به ویاگرا که شامل بصورات پوستی، خارش و گرگرفتگیه. اگر واکنش آلرژیک شدید باشه میتونه شامل تورم زیر پوست که به طور معمول در پلک‌ها، لب‌ها، دست‌ها و یا پاها خودش رو نشون میده، تورم زبان، دهان یا گلو و همچنین مشکلات تنفسی باشه که در این صورت سریعاً باید به پزشک و یا اورژانس مراجعه بکنید. ویاگرا میتونه به طور موقت پس از مصرف فشار خون رو کاهش بده، اما این مشکل برای اکثریت افراد اتفاق نمیفته. افت ناگهانی فشار خون در صورت داشتن بیماری‌های قلبی خاص میتونه خطرناک باشه. اگر از داروهای نیترات برای درمان درد قفسه سینه استفاده میکنید قطعا نباید ویاگرا بخورید. همچنین در صورت مصرف دارویی به نام ریوسیگوات باید از مصرف ویاگرا اجتناب بکنید. مصرف ویاگرا همراه با این داروها ممکنه باعث افت فشار خون و سکته قلبی بشه. اگر مشکل قلبی یا فشار خون دارید حتما قبل از مصرف ویاگرا باید با پزشک خودتون مشورت بکنید. اما چگونه عوارض ویاگرا رو کاهش بدید؟ برای رفع سردرد، گرگرفتگی و سرگیجه میتونید دراز بکشید و استراحت بکنید. هرگز نباید ویاگرا رو همزمان با الکل مصرف بکنید. همچنین نورهای اطراف خودتون رو خاموش بکنید و در نهایت میتونید از قرص‌های مسکن بدون نسخه استفاده بکنید. برای رفع سوء هاضمه احتمالی بعد از مصرف قرص ویاگرا هم این دارو رو با یک وعده غذایی سبک مورد استفاده قرار بدید. اما اینکه آیا ویاگرا علاوه بر نعوز باعث تأخیر در انزال می شود یا خیر؟ ویاگرا با افزایش جریان خون در آلت تناسلی نعوز رو بهبود می بخشه، اما این دارو روی افزایش مدت زمان رابطه جنسی تأثیری نداره، یعنی باعث تأخیر در انزال نمیشه. اما در بعضی از مطالعات هم ذکر شده که ویاگرا ممکنه در درمان زود انزالی هم مفید باشه. یک سری داروی جایگزین هم داره سیلدنافیل، شامل تادالافیل، واردنافیل، آوانافیل و آلپروستادیل که تستوسترون درمانی هم در صورتی که مقدار این هورمون در بدن کم باشه میتونه برای درمان نعوز استفاده بشه. تداخلات دارویی که قرص ویاگرا داره که شامل نیترات هاست که خدمتتون عرض کردم، مثل نیتروگلیسرین و همچنین تحریک کننده های گوانیلات سیکلاز مثل ریوسیگوات
داروهای فشار خون، مهار کننده های PDE5، داروهای ضد قارچ، اریترومایسین و ریتونویر. این لیست کامل نیست و حتما در رابطه با تداخلات ویاگرا مطالعه داشته باشید قبل از مصرف این قرص. و همچنین جالبه بدونید که ویاگرا به جز قرص در قالب پماد و ژل تأخیری هم در بازار وجود داره که به درمان انزال زودرس هم میتونه کمک بکنه. و در صورت استفاده همزمان ویاگرا با الکل باید خدمتتون عرض بکنم که الکل خون رو در آلت تناسلی کاهش میده و نعوذ رو سخت‌تر میکنه و از این جهت تأثیری بر ضد ویاگرا داره که میتونه گاهی خیلی خطرناک هم بشه. اصلا توصیه نمیشه که این دو رو با هم مصرف کنید. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید در هر زمینه‌ای. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.